تا حالا چیزی دیدی که شبیه شیشه باشه ولی تو دستات بتونی بهش شکل بدی و ازش یه اثر هنری یا یه وسیله کاربردی بسازی؟ یه ماده جادویی هست که میتونه زمان رو متوقف کنه، گلها رو جاودان کنه و حتی ایده‌هات رو به واقعیت تبدیل کنه. سلام دوستای خوبم. امروز میخوایم به دنیای جادویی رزین اپوکسی قدم بذاریم. ماده‌ای که از کارگاه‌های هنری تا صنایع پیشرفته رد پای درخشانش رو به جا گذاشته. اما این فقط یه ماده نیست، این یه دریچه به خلاقیت بی‌پایانه. تو این ویدیو میفهمیم رزین چیه، از کجا اومده و چرا اینقدر افراد هنرمند و خلاق عاشقشن. آماده ای؟ بریم سراغش. رزین چیه؟ هر ماده‌ای که مایع، لزج و چسبناک باشه رزینه و در واقع تمام چسب ها نوعی رزین هستن، اما تمام رزین ها چسب نیستن. بیاین دقیق تر بگم. دسته‌بندی رزین ها بر اساس خشک شدن به این شکله که یا خشک نمیشن مثل عسل یا نیمه خشک باقی میمونن مثل چسب نواری یا در مجاورت هوا خشک میشن مثل چسب چوب و یا برای خشک شدن نیاز به کاتالیزور دارن مثل چسب‌های دوقلو. خب رزینی که ما در کارهای هنری قرار ازش استفاده کنیم رزین اپوکسیه. این رزین از کجا اومده؟ جالبه بدونی که ایده رزین اول از دل طبیعت اومده. قدیما شیره درخت‌ها مثل شیره کاج نقش اولین رزین رو بازی می‌کردن. این ماده‌ها یه جور محافظ طبیعی بودن و مثلا برای محافظت از قایق‌ها، ظروف و یا حتی مومیایی کردن اجساد استفاده می‌شد. و مثال مشهورش کهربا، این سنگ زیبا و شفاف در واقع رزین فسیل شده درختانه. و چون حشرات و گیاهان کوچیکی داخلش گیر می‌افتادن، تبدیل به یک گنجینه خاص برای مردم شد. و حتی ملکه ها و پادشاه از کهربا برای زیورالات سلطنتیشون استفاده می‌کردن. رزین اپوکسی برای اولین بار تو دهه 1930 میلادی توسط یک شیمیدان سوئیسی به اسم پیر کاستن کشف شد. اون موقع هدف این بود که یه ماده مقاوم برای استفاده تو صنعت پیدا کنن. در دهه‌های 1950 و 60 هنرمندا شروع به کار با رزین کردن و خیلی زود این ماده وارد گالری‌های هنری و نمایشگاه‌ها شد. رزین اپوکسی در اثر ترکیب با عامل سخت کنندش یعنی هاردنر طی فرآیندی که پلیمریزاسیون نام داره و در واقع یه واکنش شیمیایی حرارتیه که یعنی وقتی رزین و هاردنر رو با هم مخلوط می‌کنی یه مقدار گرما تولید میشه و در نهایت تبدیل به یه ماده جامد و محکم میشه با چه ویژگی‌هایی؟ شفاف مثل شیشه. رزین اپوکسی مثل شیشه شفافه، اما یه فرق اساسی داره. نه میشکنه نه ترک برمیداره. وقتی یه لایه رزین روی کارت میریزی انگار یه لایه درخشش جادویی بهش اضافه کردی که مثل آینه رویاها میدرخشه. شفافیت این ماده همه چیزو زنده تر و زیباتر نشون میده. انگار یه دنیای مینیاتوری زیر شیشه خلق کردی. انعطاف پذیری بی‌مرز. رزین اپوکسی این قدرت رو داره که توی هر قالبی بریزی و هر شکلی که دلت میخواد بهش بدی. دوام استثنایی. یه اثر هنری رزینی که میتونه سالها مثل روز اول باقی بمونه. مقاومتش باعث شده که توی صنایع و هنر هر دو محبوب باشه. انگار یه ماده ساخته شده که با زمان بجنگه و همیشه توی اوج بمونه. بازی با رنگ‌ها. یکی از جذاب‌ترین خواص رزین اینه که میتونی رنگ‌ها رو باهاش ترکیب کنی و افکت‌های جادویی بسازی. این خاصیت باعث شده که هنرمندها از رزین برای خلق آثاری استفاده کنند که انگار از دل رویاها بیرون اومده و البته سبک و مقرون به صرفه. و جواب به این که چرا هنرمندها عاشق رزینن، آماده‌ای با هم به دنیای نامحدود خلاقیت قدم بذاریم؟ چون با رزین تقریبا هر چیزی ممکنه. زیورالات خاص، جواهراتی که فقط خودت داری، میزهای رزینی، یک دکوراسیون رویایی، تابلوهای هنری با رنگ و افکت‌های بی‌نهایت، ظروف تزئینی کاربردی و زیبا، ساعت‌ها، گجت‌ها، وسایل خاص، شخصی سازی‌های بی‌پایان. با رزین میتونی قاب موبایل‌های خاص بسازی، صفحه کلید یا حتی مثبت‌هایی درست کنی که هیچ کس مثلشون نداره. اینجا خلاقیت تو حرف اول و آخر میزنه. یادگاری‌های احساسی، خاطراتی که جاودان میشن. یکی از خاص‌ترین کاربردهای رزین اینه که میتونی لحظه‌های خاص رو برای همیشه نگه داری. مثلا گل‌های خشک عروسی، یادگاری‌های عزیزان یا حتی یه نوشته کوچیک رو توی رزین بذاری و به یه اثر ماندگار تبدیلش کنی. این فقط
گوشه‌ای از کارهایی بود که میشه با رزین ساخت. واقعاً تنها محدودیت توی این هنر تخیل خودته. خب وقتشه که شروع کنیم. برای اینکه آثار هنری فوق‌العاده‌ت رو بسازی نیاز به ابزارهایی داری که مثل یک هنرمند واقعی بتونی باهاشون کار کنی. توی ویدیوهای بعدی هر چیزی که برای شروع کار با رزین لازم داری رو معرفی میکنم. پس اگه میخوای بدونی چی بخری و با چی شروع کنی، ویدیو بعدو از دست نده. تو ویدیو بعد میبینمت.